در قسمت قبل در کشور کرواسی و شهر اسپلیت به دیوکلتیان امپراتور روم و شیوه خاص او در اداره این امپراتوری بزرگ که به 4 سالاری معروف بود پرداختیم. همونطور که در قسمت گذشته گفتیم داستان دیوکلتیان رو در همین نقطه متوقف می‌کنیم و به گوشه دیگر از جهان اون روز میریم، جایی که در سرزمین پارس، ایران شهر و یا ایران پادشاهی تحت عنوان نرسه یا نرسی حکومت می‌کرد. نرسی یا نرسه پسر شاپور اول و 7مین پادشاه سرزمین ایران و انیران از خاندان ساسانی بود و از سال 293 تا سال 302 میلادی بر ایران حکومت کرد. این اصطلاح ایران و انیران اصطلاحیه که خود پادشاهان ساسانی در کتیبه‌هایی که ازشون به جا مونده استفاده می‌کردن و در واقع اشاره داره به ایرانی‌ها و یا مردمی که دین زرتشتی دارن به عنوان ایران و کسانی که دین غیر از زرتشت دارن و در این سرزمین زندگی می‌کنن به عنوان انیران و این دوتا با هم دیگه در واقع کل امپراتوری پارس رو شامل می‌شده که در اون مردمانی با دین‌های زرتشتی و دین‌های به غیر از زرتشت زندگی می‌کردن. برای اینکه بتونیم داستان نرسه و ارتباطش رو با دیوکلتیان تعریف کنیم باید در مورد کشور ارمنستان صحبت بکنیم، جایی که محل مورد مناقشه بوده بین امپراتوری پارس و امپراتوری روم. در واقع در این منطقه در اون دوران فرزندان و یا باقی مونده های امپراتوری اشکانی زندگی می‌کردند که وابسته بودند به امپراتوری روم و این در طی این چند سال حکومت نرسه و حتی پیش از اون هم بارها این بخش بین ایرانی‌ها و رومی‌ها دست به دست می‌شده و محل مورد مناقشه‌ای بوده. نرسه پسر شاپور اول بود و شاپور اول رو ما با تصویر بسیار بزرگش در نقش رستم که سوار بر اسب و والریان امپراتور روم در مقابلش زانو زده به خاطر میاریم که این تصویر نشان دهنده پیروزی بزرگ این پادشاه ساسانی در مقابل رومیان بود. اساساً یک روش و منشی در بین پادشاهان ساسانی بود. در واقع اونها برای اینکه بتونن قدرت خودشون رو اثبات بکنن به مقابله با امپراتوری روم میرفتن و در صورتی که میتونستن پیروزی به دست بیارن در واقع حکومت خودشون رو تثبیت میکردن و به سایر اشرافیان و طبقه حاکم نشون میدادن که فرد مناسبی برای پادشاهی هستن. این روشی بود که نرسه هم پیش گرفت. در واقع اون برای اثبات قدرت خودش نیاز داشت وارد نبرد با امپراتوری روم بشه و این همون جاییه که ارمنستان رو بهانه کرد و در واقع اختلافاتی که سالیان سال در اون منطقه وجود داشت رو بهانه یک لشکرکشی بزرگ به اون سمت و در واقع جنگ با امپراتوری روم کرد. نبرد ارمنستان بین امپراتوری روم و امپراتوری ساسانی فصل مشترک داستان دیوکلتیان و نرسه است، جایی که نرسه سپاه خودش رو به همراه موکب شاهی و حرمسرای خودش به راه میندازه، به سمت ارمنستان حرکت میکنه تا این منطقه رو اشغال بکنه و در واقع از امپراتوری روم پس بگیره.
از سمت دیگه دیوکلتیان گالریوس رو که سزارش بوده مأمور میکنه که به مقابله با نرسی بره و در مقابل اون بیسته و جلوی اقدامات اون رو بگیره و این حرکت دو سپاه به سمت همدیگه در جایی در به حدود ارزروم امروزی این دو سپاه به همدیگه میرسن و اونجا یک نبردی در میگیره که با شکست بسیار سنگین طرف ایرانی ختم میشه و در انتها گالریوس موفق میشه که بخشی از حرمسرا و خانواده نرسه رو به گروگان بگیره و به این وسیله اون رو مجبور به مذاکره بکنه و در نهایت این مذاکره منجر به یک پیمان صلح میشه. گالریوس بعد از شکست دادن ساسانیان در منطقه ارمنستان در همونجا متوقف نشد، بلکه سپاه خودش رو به سمت میان رودان یا منطقه بین النهرین حرکت داد و موفق شد که تیسفون پایتخت ساسانیان رو هم فتح بکنه و این به این معنی بود که نرسه دیگه راه حل دیگه ای نداشت و چاره ای نداشت جز مذاکره مستقیم با گالریوس برای صلح. و زمانی که نرسه نماینده های خودش رو به سمت سپاه و محل اردوگاه گالریوس فرستاد، گالریوس اونها رو مجبور کرد که همچون تصویر نقش بسته بر نقش رستم در مقابل گالریوس این فرستاده ها زانو بزنن و در واقع عجز و التماس بکنن برای رسیدن به صلح و درخواست عفو و بخشش بکنن و به اونها یادآوری کرد کاری که شاپور یکم کرده بود و در نهایت هم اونها رو با یک سری پیشنهادات روانه کرد به سمت نرسه، پیشنهاداتی که تحقیرآمیز بود و بخش زیادی از امپراتوری ساسانی رو جدا می‌کرد و به امپراتوری روم ملحق می‌کرد. در سال 298 میلادی موافقتنامه صلح نصیبین بین امپراتوری روم و امپراتوری ساسانی امضا شد و بر اساس بندهای این موافقتنامه دولت ساسانی حاکمیت امپراتوری روم رو بر منطقه ارمنستان به رسمیت میشناسه و از طرف دیگه یک قلعه نظامی در منطقه آذربایجان کنونی رو هم به امپراتوری روم واگذار میکنه. از طرف دیگه در این صلحنامه ذکر شده که امپراتوری ساسانی حاکمیت روم رو بر منطقه گرجستان کنونی هم به رسمیت میشناسه و همچنین 5 استان در حوالی رود دجله رو هم به امپراتوری روم واگذار میکنه و این به این معنیه که رود دجله تبدیل میشه به نقطه مرزی بین روم و ایران و از طرف دیگه منطقه نصیبین هم که عنوان این موافقتنامه یا توافقنامه صلح هم از این منطقه میاد، تنها محلیه که امپراتوری ساسانی اجازه داره با امپراتوری روم تبادلات تجاری داشته باشه و در واقع البته در برخی از تواریخ ذکر شده که نرسی بعد از اعلام این بندهای موافقتنامه در مورد این بند خاص مذاکره میکنه و موفق میشه که این بند رو خارج بکنه تا تبادلات تجاری محدود نشه. اما به هر حال همونجور که میبینید
خیلی بخش بزرگی از امپراتوری ساسانی به امپراتوری روم واگذار میشه و این یک شکست کامل برای نرسی. از طرف دیگه هم یک موفقیت بسیار بزرگ برای دیوکلتیان. چرا؟ به خاطر اینکه تونسته مرزهای روم رو به تیسفون پایتخت ساسانیان نزدیک بکنه و بسیاری از مناطق مورد مناقشه رو بتونه بدین وسیله این مسئله رو حل بکنه و این به این معنیه که میتونه تمرکزش رو از ایران برداره و به سمت یک منطقه دیگه و به سمت مناقشات داخلی امپراتوری روم تغییر بده. نکته‌ای که باید توجه کرد در مورد این توافقنامه صلح و موافقتنامه صلح اینه که این موافقتنامه نزدیک به 40 سال پابرجا میمونه و در واقع باعث میشه که دیوکلتیان یک مقدار فارغ بشه از این دغدغه‌های در سمت شرقی مرزهاش و بپردازه به بخش‌های دیگه. اگر تا اینجا با ما همراه بودین میخوام ازتون خواهش بکنم که حتما گلنس چنل رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. نظرات شما برای ادامه راهمون خیلی مهمه. نرسه که تنها به دلیل احیای شکوه و جلال دوران پدرش در ارمنستان به جنگ امپراتوری روم رفته بود، پس از این توافقنامه به شدت تحقیر شد و به همین دلیل از سمت پادشاهی استعفا داد و کناره گرفت و در واقع این همون نقطه مشترک سرنوشت دو امپراتوره. دیوکلتیان هم اولین امپراتوری روم بود که در دوران کهنسالیش به دلیل اینکه احساس میکرد دیگه توانایی رهبری این امپراتوری بزرگ رو نداره از سمت امپراتوری روم خودش استعفا داد و کنار رفت و با این تفاوت که نرسی تنها 4 سال بعد از امضای این توافقنامه صلح به دلیل شدت غصه و اندوهش از این شکست از دنیا رفت، اما دیوکلتیان پس از کناره‌گیریش همچنان با شکوه در قصرها زندگی کرد و همچنان هم در عرصه سیاسی امپراتوری روم نقش ایفا کرد و به این ترتیب در واقع دیوکلتیان پیروز نبرد و تقابل این دو امپراتور بود. من تلاش کردم به بهانه حضور در شهر اسپیلیت، جایی که یکی از کاخهای دیوکلتیان قرار داره، داستان تقابل دیوکلتیان و نرسی رو برای شما روایت بکنم. ممنونم که با ما همراه بودید. در بخش بعد در مورد بخش‌های مختلف این کاخ بسیار جذاب که در شهر اسپلیت قرار داره صحبت خواهم کرد که یکی از مهمترین آثار به جای مونده از امپراتوری رومه. ممنونم که با ما همراه بودید و امیدوارم که همچنان ما را همراهی بکنید. تا قسمت آینده، خدا نگهدار.